اما در برنامه امشب شرایطی رو که رژیم اسلامی از طریق قوانین اسلامی، ترویج فرهنگ زن ستیز و انواع و اقسام نیروهای سرکوب کرد که ایران رو تبدیل به یک زندان زنان کرده و تلاش برای گریز از این زندان یک امری عادی است. اما معدود زنانی که قادر به گریز میشن چه سرنوشتی در انتظارشون هست؟ موضوعی هست که امشب با یک فعال حقوق زنان، روزنامه نگار، کارگردان مستندساز خانم فرح شیلاندری در سوئد در میان میذارم. فکر میکنم خطم خانم فرح شیلاندری رو داریم. بله، با سلام های بسیار گرم خدمت شما، خوش آمدید به برنامه رهای زن. فرح، قبل از هر چیز دلم میخواد که از تجربه زندگی خودت به عنوان یک زن در ایران برای بینندگان ما کمی صحبت کنی. منم سلام میکنم خدمت شما و بینندگانتون، متشکرم که این فرصت در اختیار من گذاشتین. تجربه من در زندگی در ایران میشه گفت تجربه زن در یک زندان بزرگی بود به وسعت یک کشور که 70 میلیون جمعیت. و چیزی که واقعا همه ما زنهای ایرانی رو رنج میداد و همچنان این وضعیت پابرجاست، حقوق نابرابر بود. زنای ایرانی واقعا از حقوق برابری برخوردار نیستن، نه در جامعه و نه در حتی خانه های خودشون، به دلیل حاکمیت فرهنگ مردسالار حتی در خانه های خودشون هم تحت کنترل قرار می گیرن. چیزی که ما اگر مقایسه بکنیم با جامعه سوئدی می بینیم که یک برابری واقعا حیرت آوری اینجا وجود داره بین زنان و مردان، و این برابری نه تنها در قوانین اونها بلکه در فرهنگ اونها هم ریشه داره. و این چیزی نیست که به سادگی به دست اومده باشه یا مردان اونها رو برای زنها برمغان آورده باشن یا بهشون هدیه کرده باشن. این نتیجه صدها سال تلاش این زنها، مبارزاتشون و پیگیری‌های اونها بوده که الان به اینجا رسیدن. در این 100 سال مبارزه پیگیر این زنها در سراسر دنیا، نه فقط در سوئد، در آمریکا میشه گفت با اون که از اون کارخونه نساجی شروع شد، در لندن با آتش سوزی اون کارخونه، این زنها واقعا مبارزه کردن و حقوق خودشون رو طلبیدن و این خواسته رو نشون دادن وقتی که صداشون رو به گوش دنیا رسوندن تا به این حقوق تقریبا میشه گفت برابر نسبی دست پیدا کردن. هنوز هم برابری کامل نیست، ولی باعث دلخوشیه که تا این حد هم تونستن به این حقوق برابر دست پیدا بکنن. چیزی که ما توی ایران واقعا نداریم، این رو جاش خالیه، هم به دلیل فرهنگ و هم به دلیل قوانین ضد زن. و البته میشه گفت این دوتا چنان در همدیگه تنیده شدن که تأثیر میذارن روی همدیگه. نه تنها میشه با قانون فرهنگ رو عوض کرد، و نه تنها فقط با فرهنگ بشه قانون رو عوض کرد، اینا چیزی هستن که در هم تنیده شدن، باید توی هر دو جبهه جنگید تا به حقوق برابر دست پیدا کرد. فرح، همطور که در ابتدای برنامه بهش اشاره کردم، شما یک فیلم مستند ساختید. چی باعث شد که به مستند سازی در مورد زنان پناهجو بپردازید؟ حقیقتش اینه که به نظر من زن ایرانی هر جا که باشه
یه صدای ناشنیده است، نه تنها توی ایران بلکه در سراسر دنیا. هر جایی که زن ایرانی رفته، اگر مرد همراهش بوده، با فرهنگ مرد سالارش همراهش بوده و اجازه نداده صداش شنیده بشه، من میخواستم یه میکروفونی در اختیار این زنها و یا یه دوربینی در اختیارشون قرار بدم که بتونن صداشون رو به گوش دیگران برسونن و به زنهای دیگه این پیامو بدن که این درد، درد مشترکه، چیزی نیست که فقط اینها ازش رنج میبرن، چیزیه که همه زنها در سراسر جهان و به خصوص تو کشورهایی مثل کشور ایران ازش رنج میبرن. میخواستم که این تابو شکسته بشه، این سکوت شکسته بشه، اینها نترسن و شروع بکنن به حرف زدن، مسائلشون رو مطرح بکنن و زنهای دیگه در سراسر دنیا توی ایران ببینن که میشه حرف زد، میشه این سکوت رو شکست، میشه این تابو رو که تو فرهنگ ما هست و همیشه گفته زن صداش نباید شنیده بشه، زن هرچی میکشه باید سکوت بکنه، زن با لباس سفید میاد با لباس سفید باید بره از خونه شوهرش، خب اینو باید بشکنن، باید بگن ما حقوق برابر میخوایم، چرا نباید ما به عنوان یک انسان برابر حقوقمون شناخته بشه، چرا باید جنس دوم محسوب بشیم، چرا باید نصف یک مرد محسوب بشیم. مثلا توی سوئد زنها این حقو دارن که اسم فامیل خودشون حفظ بکنن، حتی بچه هاشون فرزندانشون اسم فامیل مادر رو نگه دارن، ولی توی ایران همچین حقی رو ندارن. توی ایران اسم مرده، اسم پدره که روی بچه ها هست. البته من نمیخوام از این دید نگاه بکنم که بگم همه چیز بر ضد مردان حرف بزنم، من دارم بر ضد یک سیستم و یک فکری حرف میزنم که باعث میشه یه قشر از جامعه تابع یه دیگه بشه، تمکین بکنه. اجازه بدید با یکدیگر فیلم مستند شما رو تماشا کنیم، برمیگردیم و در موردش صحبت میکنیم، با ما باشید.